اینو بده اومدی 50 اولی رو بده. اینم 50 تا یه قصه آبشه 50. از همون چنده؟ 20 تا. یه 20 تا. چقدر اونا تعمل میشن خیلی اصلا این وقت ساخت نبود بعد این لاین دیگری 27 تا بود نزدن اینجا
قرار نیست هر چیزی خراب بشه من دوباره تکرار کنم. چیپسه میخوره. اون تو میشه ولی این تو یک سال داره. خراب شده. این بوده. من خودم نسلش 1005 آفرین. نمیتونم خیلی وقت اولم کشید با کسی نداره نریزن خواهش نقد قسمت استمستون گرم تابستون خونه که عرقی میکنه بو هم نمیره خوش اومدید گرفتی؟ با گوشواری بخواین دارم با گوشوارم بخواین هست بعضی اصلا مثلا میگن گوش گرم هر جا اونگیه مثلا با ما خودم
کار دارم من بیرو تخریب شده
داغوناشون درست نکردن. مامان نخواهی واسه اینجا کنار. نه نمیخواد بابا. کنار خیلی خوشگله. مامان جان. میخوای داده صبری کنی؟